آیه کپل خان، شما که مثل ماس وایسادی بر رو برداری نگاه میکنی. یه سوالی من از شما دارم. شما تا حالا شده سوتی بدی بعد بخوای سوتی تو یه جوری ماسمالی کنی سر پای قضیه رو هم بیاری؟ آقا من سلام عرض میکنم. علیکم السلام. من یه اسم دارم. خب اسمم صدا کن. دوست داشتی مثل این لاغر شدی اینجوری آخ تو کبریت خیلی باحاله. من قبلا زمان اینجوری بودم. یه 4-5 سال 15 سال هر طرف این گرفتم خیلی دوست داشتم. من میخوام بگم میگن یه من ماس یه کاری میکنم بفهمی یه من ماس چقدر کره داره یعنی چی؟ ربطی به ماسمالی داره یا نه؟ آخه شما چه قشنگ صحبت نمیفهمم صحبت شما خیلی خوب صحبت میکنید. ماسمالی میکنی. نه اصلا من قشنگ ببین برادر اجازه بده نگاه کن عزیزم. مثلا میگن هیچ ماس فروشی نمیگه ماس من ترشه. علتش اینه که داره ماسمالی میکنه که ماس ترش رو شیرین بده بره بالاخره وقتی طرف بخوره میفهمه این ترشه دیگه. همینطوره. اصلا دیدین اونه که میان بازی میکنن دیالوگ یادشون میره مثل من چیکار میکنن؟ ماسمالی میکنن یه جابن جلو ماسون پایین دارن قشنگ میذارن به شما کار. الان خودت اندازه خیک ماس شدی. خب میخوام سوال من از شما اینه که قدیم الایام ما قبل اینکه ماس اختراع بشه بشر ماسمالی نمیکرده چیکار میکرده؟ مثلا خاکمالی میکرده؟ تو سرش میزنه، سر من میزنه، تو سر هیکلش میزنه. خب من چیکار کنم دیگه؟ چیکار کنم؟ آبمالی میکرده، بادمالی میکرده، ماس نبوده. اما من چیزی میخوام بگم یکی مثل شما خب چیکار میکنی؟ یه کارخونه قدیمی کلامه. فقط من بگو که قدیم الایام مثلا مخصوصا زمان انسان‌های اولیه باگومبا اینا اصلا نمیتونستن صحبت کنن دیگه. منظور خودشون رو با نقاشی رو در دیوار به هم میرسوندن. یه فامیل دارید شما خیلی سنش بالاست. یه شوهر داشت. اون دقیقاً واسه همون موقع هست. یه زنگ بهش بزنیم. آقا دیالوگ استراکلی ماسمالی نکن. برو بیرون. برو بیرون آقا. من گفتم ماسمالی نکن. حالا ماس ریخته رو مگه ماس ریخته رو میشه جمع کرد؟ بفهم. برو بیرون آقا. برو بیرون. وای دستا پسر. برو بیرون. با من قدم بزن تو این پیاده رو ماستا شده ولو. یه کسی ماس خریده یه صد ماس از دستش افتاده تو پیاده رو ولو شده ماستا. حواست جمع باشه دوست عزیز با این وزن بسیار بالا رو ماستا لیز نکنید. ماس خیار خوردی تا حالا؟ تا حالا ماس خیاری شدم داشتم میومدم. ماس بورانی، ماس بادنجون، ماس موسیر، انواع اقسام ماس داریم و مالیدن هر نوع ماس با ماس دیگه فرق داره. یعنی عزیزان نمیشه که شما با یک نوع ماس همیشه ماس مالی کنی. گاهی اوقات لازمه که از ماسی استفاده کنی که به اون سوتی و به اون ضایع بازی که شما در آوردی اون ماس بخوره. ماسش موسیر بود چون یه موقع میبینی شما یه کاری کردی بسیار ضایع بسیار خراب و تقریبا گند زدی و چاله چوله بسیار زیاده. با ماس شلو ماس کمچرب نمیشه. این دیگه نیازمند به ماست خیکی یا کیسه‌ای داره که سفت باشه بتونی با کاردک تمام اون سوتی‌ها رو با ماسمالی غلیظ و غنی برطرف کنی. ماستو بخور. حسن ریوندی همیشه میگم ماستو بخور. شما ماست ریخته بودی اینجا؟ نه پدر هرگز نمیتونم باور کنم تا به من حقیقتو میگفتی. آقا ولکن ماستو همیشه ترش بود. من همیشه در مقابل عشقا سست میشم. من خوردم الان اینجا ماست ریخته بودن زمین بعد اومدم بهم میگن که ماستش چی بود؟ برو بیرون آقا. ماسمالی نکن. برو بیرون. ماسمالی نکن آقا. برو بیرون. اگه پول لازم نبودم تو رو نمیفروختم. ببین دوست عزیز گفتی اگه پول لازم نبودم تو رو نمیفروختم. چه کشتی قشنگی ببینم عقب جلوشو زدی یا نزدی؟ این کشتی مالی خانم دکتر بوده. جدی؟ صبح تا ظهر میرفته باش صید پری دریا. آفرین. چوب بادبان ها از راشه. راش وقت چیه؟ کل کف کشتی از ماشه. به خاطر اینکه انبار کشتی پر از آشه شما حتی میتونید به ملواناتون آش بدین هر روز. بسیار عالی. کشتی 4 میلیارد قیمتش. من به خاطر که الان پول لازمم بیچارم بدبختم میخوام 400 میلیون آتیش بزنم مالم پول لازمه. میخرمش.
جدی میگی؟ نقد. چند؟ همین الان اسکناسا رو با هم میذارن 13 میلیون تومان نقد باید میدن. ضرر نکنی دوست عزیز. من دارم میگم 400 میلیون. ببین پول لازم یعنی چی؟ من اگر لازم نداشتم دوست عزیز من این کشتی رو به این راحتی ها نمیفروختم. میدونم دوستش داری اینو، ولی ببین الان کسی که پول لازم باشه یعنی یه مطلب دیگه این کشتی حتی باش فیلم بازی شده تحت عنوان دیگه دزدان دریای کارائیب. قیمتش میفته. خاطر که من خواستم یه دونه است کسی ندیدش. تو الان فکر کردی با این کاری که داری میکنی مقامت از اون دزدا بالاتره یا پایینتره؟ نه ولی که میگه برای حرف میزنم تو داری بزخری میکنی مرد حسابی. من الان پول لازمه، من گرفتارم، عوضی که تو حواست به من باشه. من سوالم از شما اینه که اصلا بزخری یعنی چی؟ الان پولم چرا میگن بزخری؟ نمیگن خربزی. 4-5 تا بزم الان خریدم. لازم دارم میخوام ببرم بفروشمشون. من یه جمله میگم شما بعد از من سریع تکرار کن. من به شما همون 13 میلیون میدم که. جدی میگی؟ دو رفتن پی دزدان بز. دزد اولی یه بز بده دوم دو بز. دو بزی با دزد یه بز. من دزد دو بز دو یه بز. دزد اولی رفتن دو دزد رفتن. اسم موشن آروم نگو. قشنگ تو که من گفتم بگو من بفهمی الان کشتی رو. دو دزد رفتن پی دزدیدن بز. دزد اول یک بز دزدید و دزد دوم دو بز. آقا خب فروشش اعدامو دارم میگم. که میبینید عزیزان وقتی کسی میخواد بزخری کنه حتی دیگه نمیتونه جملاتش رو درست ادا کنه. من نمیدونم عبارت بزخری در کجای تاریخ ما شکل گرفت و چرا مردم در شرایطی که میبینن طرف گرفتاره و نیاز به پول داره میان جنس رو بز میکنن، یعنی بز میکنن بعد میخرن. بزخری خره توی این بزه نیست، یعنی خریده. بشمارن اسکناسا رو بشمارن. بگم الان قیمت بز هم چی پایین هم نیست. من 13 تا همین الان نقد میدم. آقا بیمه بدنه داره؟ بیمه بدنم داره. 85 مال من. 85 برای من. بدم 86 86 1 86 2. اون بیننده از این پای تلویزیون ایشون گفتن 90. خیرشو ببینید 91 95 100 چون که 100 آمد 90 هم 101. برو بزخر نباش. 101 دیگه خربزه یه تو دارم گرو میدم. یه تو دارم گرو میدم. everybody دانکی بز. عجیبه میگن یه بزگر یه گله رو گر میکنه اما وقتی که یه بز تو مسیر گله حرکت میکنه کل گله اصلا من نمیدونم چرا گوشت بز گوشت گوسفند دیرپزه اما خاصیت خودشو داره. درسته که توی معامله اگر ما بزخری کنیم سود زیادی گیریم اما در نهایت برکت توش نیست و این دیگه اصلا داستان همینه. یعنی چی؟ یعنی اگه اینکه شما جنسی یک خیلی ارزان میشه بزخری کردن. همونطور که ایشون راضی نیست خب برکت از معامله صدا بز در بیاری. بگو من هنوز به این نتیجه از نرسیدم درک و خلاصه نمیخوام بهتون بگم. بیا بیرون بزنه به سرش بزنه به سرش بسرم یه بیرون چقدر توفل شدی به سرش بشن. خلاصه بذار اینو بهتون بگم همونطور که اگه خیلی گرون بخرید شما راضی نیستید اگه خیلی ارزون بخرید راضی نیست بوزه دیگه که بزنش میده یعنی خودش بزخری میکنه جوابی که گفت آفر بوزی تو من اینا دارم وای میگم وای